اگه میخوای $200 رایگان بدون هیچ شرطی دریافت کنی، بیا ادامه ویدیو رو ببین. به نام خدا سلام، خسته نباشید. حالتون چطوره؟ مستر لایف ترید هستم. اومدم با یه ویدیوی دیگه. اومدم که شرط دریافت سرمایه $200 رو بهتون بگم. برای دریافت سرمایه اولیه $200 شما کافیه یک 2000 years later. هم خودتون هم دوستاتون رو به کانال ما دعوت کنید، ما رو ساب کنن، لایک کنن و کامنت برامون بذارن. کامنت انگلیسی هم گذاشتین که دمتون گرمه. وقتی این کانال ما رشد بیشتری داشته باشه، قطعا شنیدید و یا دیدید که کانال های یوتیوب وقتی از یک مقدار حداقلی رشد فراتر برن، یوتیوب به اونها درآمدی رو بر اساس بازدید و مشاهده شدن ویدیوهاشون میده. ما هدفمون این هست که این چنل به اونجا برسه و وقتی که به درآمد رسید، مثلا در ماه $1000 درآمد این چنل هست. خب وقتی که $1000 این چنل درآمد داشته باشه، ما اون رو به سرمایه اولیه های $200 تقسیم می‌کنیم. 1000 تقسیم بر 200 میشه 5. 5 تا سرمایه $200 برای 5 نفر از عزیزانی که ما رو همراهی میکنند خواهد بود، که 4 تاش برای دوستانی هست که توی یوتیوب ما رو دنبال میکنن و یکیش برای دوستانی هستش که در اینستاگرام ما رو همراهی میکنن. حالا این رو هم بگم، شرط دریافت اصلی اولا که شرطی نداشت خب و نداره، ولی یک چیزی که هست برای این برقراری عدالت توی بین دریافت کننده های این $200 سرمایه اولیه ترید، داشتن یک استیتمنت رسوده، یک استیتمنت مثبت. ببینید، استیتمنت فیک شد، میتونه یه استیتمنت فیک شد درست کنه که برای ما بفرسته سرمایه رو هم بگیره دیگه، اون خودش و خدای خودش. خب ولی اونایی که به این کار واقعا اهمیت میدن و میخوان که توی این کار موفق باشن، قطعا ادامه دادن. یک ماه دو ماه سه ماه یک استیتمنتی دارن برای ما میفرستن، ما استیتمنت رو نگاه میکنیم و اونها رو بین افرادی که قراره بینشون قرعه کشی بشه، از اول تا آخر هر ماه این افراد ثبت میشن و همیشه بینشون قرعه کشی میشه. وقتی که مثلا استیتمنت مثبت داشته باشه طرف، ما حداقل امیدی که داریم منفعت اینه که حفظ سرمایه است و سرمایه رو از دست نخواهد داد، افزایش سرمایه بماند. بعد حالا یک چیزی هم بگم، $200 رو هر کسی که گرفت خب ترید میکنه، ممکنه توی 20 روز بعد حالا با توجه به لات سایزی که به حساب وارد میکنه و اینا، یک سودی رو به دست میاره. یکی توی 20 روز ممکنه همون $200 رو بکنه $400 $500 با ریسک خیلی زیاد دیگه. یکم هست که توی 6 ماه 3 ماه خلاصه سود میگیره، به درآمد میرسه و دیگه این $200 به چشمش نمیاد و پولی براش نیست و این $200 میتونه از مارکت بکشه بیرون. خب اون موقع اگر این کارو بکنه خیلی بهتره، این مبلغ $200 رو به ما برگردونه تا ما به یک نفر دیگه ارائه بدیم که باز اون بنده خدا هم بتونه موفق بشه و این چرخ و این مسیر ادامه داشته باشه تا اغلب شما دوستان و اغلب کسانی که نیاز به سرمایه اولیه برای شروع ترید کردن دارن دیگه مشکلی نداشته باشن و حداقل تونسته باشیم برای تعدادی از دوستانمون، تعدادی از هموطنامون، دغدغه نداشتن سرمایه اولیه ترید رو حل کرده باشیم. اگه ضرر کرد ویدیو رو سرمایه رو کال کرد، خب فدا سرش، میتونه تمرین بیشتری داشته باشه، سعی خودش رو بکنه، استیتمنت بهتری قطعا با تمرین بیشتر به دست میاد، مجدد اون استیتمنت رو برای ما بفرسته، توی قرعه کشی ثبت میشه، ممکنه اسمش در بیاد و مجدد سرمایه اولیه به دست بیاره و این چرخه میتونه بارها ادامه داشته باشه. از اون ور هم دو نفر که سود بکنن قطعا سرمایه‌شون برمیگرده، باز دوباره ما به دو نفر دیگه میدیم. این دو تا کال شدن افراد به این دو تا سود ده بودن و بازگشت سرمایه در و خب این چرخه قطعا ادامه دارتر میشه، چنل بزرگتر میشه، درآمد بیشتر میشه، تعداد افرادی که سرمایه اولیه میگیرن بیشتر میشه. از اون ور قطعا یه سری از این افراد خودشون میان میگن آقا ماهی $200 من میدم، ماهی 3 نفر اصلا $600 رو من ساپورت میکنم، فقط ثابت از درآمدی که خودم از ترید دارم، چون من از این طریق به جای رسیدم، میخوام که شاید یک نفر هم از طریق من توی این کار به موفقیتی برسه و این چرخه خیلی بزرگتر خواهد شد. این بود ویدیو توضیح دریافت $200. خب ویدیو رو استاپ میزنم، یه خبر خیلی مهم دارم که توی ویدیو بعدی که همین الان رکوردش میکنم بهتون میگم. فعلا خدا نگهدار.